فعالیت کانون‌های دلیر شورشی در زاهدان با شعار رأی مردم بلوچستان قهر و سرنگونی، برگزاری میز کتاب و نمایش تصاویر شهیدان در همبستگی با قیام سراسری در پاریس، کوپنهاگ و برلین. رهبران گروه 7 به ایران درباره برنامه هسته‌ای و نیز ارسال موشک به روسیه هشدار دادند. رویترز: آمریکا میگوید در صورت عدم همکاری رژیم ایران با آژانس فشار را افزایش خواهد داد. کنفدراسیون بین‌المللی اتحادیه‌های کارگری: تشکل صنفی معلمان در ایران با تحمل شکنجه برای اعترافات دروغ مواجه هستند. در اثر عدم لایروبی رودخانه سردابرود، سیلاب در جاده چالوس 4 خودرو را با خود برد. خبرگزاری‌های حکومتی از کشته شدن یک مأمور سرکوبگر انتظامی در ایزه در درگیری مسلحانه خبر دادند. رویترز: حزب کارگر انگلستان متعهد شد کشور فلسطین را به عنوان بخشی از روند صلح به رسمیت بشناسد. فرانسه و آمریکا برای پایان دادن به درگیری‌های میان حزب الله لبنان و اسرائیل همکاری می‌کنند.